میگن آدم از هرچی رد شه از خودش رد نمیشه و این یعنی خالی بودن. علی انجا 909. یه قاب خالی رو دیوار این اتاق مونده، یه عطر محو که انگار هنوز اینجا جا مونده. همه چی سر جاشه ولی هیچی مثل قبل نیست، یه چیزی بین قلبم و دنیا جا مونده. شبا رو شونه هم سنگین تر از همیشن، پنجره ها بستن، ستاره ها پریدن. من موندم و هزار تا حرف نگفته که هنوز میون بغض این گلو آروم خزیدن. تو این شهر هر کیه نقاب تازه ساخته، هر کیه درد کهنه رو یه گوشه انداخته. ولی من هرچی دویدم سمت فردای روشن، بازم یه سایه از گذشته همراه اومده. من میونه این همه صدا هنوز سکوتم، من میونه این همه آدم غریبم. من یه تیکه از خودمو گم کردم انگار، واسه همینه هر جا میرم یه چیزی کمه. من از آینه میپرسم کیه این آدم خسته، کیه که بین تموم آرزوهاش نشسته، کیه که لبخند میزنه اما توی چشماش یه عالم شب بی انتها شکسته. زمان گذشت و خیلی ها عوض شدن تو راه، خیلی ها اومدن و رفتن مثل رد یه نگاه. من موندم و یه قلب که هنوزم باور داره شاید یه روز برسه اون هوای بی پناه. گاهی دلم میخواد فقط سکوت کنم برم دور از هیاهوی این شهر پر از توهم، ولی یه چیزی ته وجودم داد میزنه باز هنوز تموم نشده. یه شهر خاموش زیر نورای مریض نئونی، یه مشت آدم خسته، یه مشت لبخند پوشالی. همه دنبال یه راه فرارن از خودشون ولی آخر شب میرسن به همون جای قبلی. منم یه گوشه نشستم با یه عالم فکر تلخ، ولی یه قلب نیمه جون که هنوز میجنگه سخت با یه مشت خاطره که هنوز مثل سایه رو سرمه. من بین این همه صدا هنوز توی سکوت گیرم، بین این همه آدم هنوز یه گوشه درگیرم. انگار یه تیکه از وجودم جا مونده یه جایی، واسه همین هر جا میرم یه چیزی کم دارم انگاری. خالی بودن فقط به معنای جسمی که درونش خالی هست نیست. گاهی وقتی که مغز انسان خالی از تفکر و خالی از هر علمی باشه اون خودش خالی بودنه. حالا دیگه چه فردی داره که تو جسم رو برداری و توش خالی کنی؟ وقتی که مغزت آیش بند داره میره اون خودش خالی بودنه یه انسانه. من یاد گرفتم به هر دستی اعتماد نکنم، به هر لبخندی که دیدم دل و آباد نکنم، چون این شهر پر شده از آدمای موقتی که میان واسه بردن نه واسه ساختن.